بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، اگر یگو عیبی مردم را یا یگو عیبی یگو فرد را یا یگو عیبی دوست خود را گردیدی، زود کس قضاوت نکو، زود عیب زیر بری دیگرا بیان نکو، یا خود تو یا چقدر بد بچه شده یا چقدر بد دوست است یا چقدر بد ریشه دار، یعنی عیب داره. امکان در از خاطر زو عیبی که او کده شو برو از خاطر زو عیب کو توبه کده باشه، پروردگار علم بخشیده باشه. بالعکس چی تو باید طرف عیب از خود توجه کنی که یک ریزه عیب داری و از خاطر امزی عیب تو را پروردگار علم در عذاب الهی مبتلا کنه، تو پروردگار علم در عذاب اخروی که است مبتلا کنه. لذا عیب دیگران که است مینگرنی، خوب است که انسان طرف عیب از خود خطوخ کنه، خوب است که انسان به طرف عیوب از خود خطوخ کنه. و واقعا ما قبلا هم گفته بودم هیچ ضمانتی نیست، هیچ ضمانتی نیست که انسان یک ریزه گناه کنه و او شرده هلاکت ابدی نرسندنه. شیطان یک گناه کرد، تکبر کرد یا حسد کرد، خب از خاطر امزی حسد 6000 سال عبادت چی در بعد هوا رفت کسته. مو هم میترستیم عزیزانی من، برادرانی من، مو باید توجه کنید به طرف عیوب خود توجه کنی، مراقب باشی، محاسبه کنی. خصوصا انسانی که در ایام ماه مبارک قرار میگیره، محرم قرار میگیره یا روز عرفه قرار میگیره یا مختلف اولی ماها قرار میگیره، باید طرف عیوب کو توجه بده و اسلام که زیاد هر شب انسان محاسبه کنه تا عیوب شی است معلوم شونه. چرا؟ چون که انسان از بسیاری از عیوب کو ناآگاه است و از عیوب کو خبر نداره. لذا توجه کنیم که خداوند متعال مو شما را در حال از مو اله نده، بلکه مو توجه کنیم به طرف عیوب کو و عیوب مردم را طرف توجه نکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.